این آستان چو باغ جنان پایدار باد، چون مهتاب در فلکش برمدار باد. چون کو سرفراشته در روزگار باد، چون فرش بر ثبات خود امیدوار باد. تا ابر و باد و دور قمر گرم کار باد، دارالعلوم عالیه دارالقرار باد. دارالعلوم عالیه دارالقرار باد. نحمده و نستعینه و نصلی علی رسوله الکریم. در درس گذشته بیان کردیم که چون اکثرا راه معرفت خداوند تبارک و تعالی نباشه استقلال از عالم، که از این طرف ما میرسیم به خداوند تبارک و تعالی به اعتبار اکثر افراد. پس لازمه که ابتداءً بدانیم که عالم موجوده و مقدمه دوم ای که عالم حادث و نوپیدای از جمع این دو مقدمه این نتیجه میشه که باید موجب و خالق و صانع از برای عالم باشد. مقدمه اول در درس گذشته بیان شد که عالم وجود دارد، طبیعیه که عالم نباشد، همگی خیالات باشد، توهمات باشد، بلکه مشاهده میکنیم ما و شما اجسام را، اجرام را و اعراض را، کیفیتها، رنگها، مزهها، بویها، هر چی دیگه که هست او مشاهده باشد. و مقدمه دوم اینه که عالم نوپیدای قدیم نمی باشد، نه کل عالم قدیمه و نه از یک جهت خاص قدیم نباشد، بلکه عالم به اعتبار کل و به اعتبار اجزا همگی نباشه حادث و نوپیدا. چرا؟ بخاطری که عالم مرکب از دو چیز، یکی اعیان و دیگری اعراض. اعیان عبارت از هر همون چیزی که اشاره به طرف دو قصدن باشد، مقصود به اشاره باشد. اعراض عبارت از هر همون چیزی که به طبع به اعتبار دیگه چیز به طرف دو اشاره باشد، در خود او مقصود به اشاره نباشد. هنگامی که به طرف یک چیز ما اشاره میکنیم، به طرف این میز ما اشاره میکنیم، خود این میز، همین چیز، همین دور، همین رستن، این مقصود به اشاره. اما در ضمن او رنگی هم به طرف او اشاره میشه. او چیزی که مقصود به اشاره باشد او گفته میشه عین، اعیان، همین اجسام، همین اجرام. و او چیزی که مقصود به اشاره نباشه بلکه در ضمن اشاره به یک چیزی به او هم اشاره باشه او گفته میشه اعراض. پس عالم مرکب از همین دو چیز. حالا سعی بکنیم می‌بینیم که عوارض که عبارت از رنگها، بوها، مزهها،
و هر اصوات، هر چیز دیگه که از جمله اعمال باشه او بالمشاهد او نباشه حادث. مشاهده میکنیم که این حادث آواز نبود، آواز موجود شد، آواز موجود شد، رفت خلاص شد. گویی این مشاهده میکنیم که سابقا پیش از اینکه خانچه باز باشه گویی نیه. هنگامی که خانچه باز شد، گل تشکیل شد، گوی آمد. بعد از چند وقت هنگامی که این گل خشک شد، گوی هم بردازی از بین رفت. و می ترتیب حرارت نبود در آب، حرارت موجود شد. حرارت که موجود شد، بارودن و خنکی و یخی از بین رفت. هنگامی که یک چیز بست، یعنی مثل یخ که میگیم بست، رطوبتی که موجود بود بیشتر، سیالیت و روانیتی که در آب بود او از بین رفت. از هر چیزی که از اعراض، رنگها، بوها، اسباب، هر چیزی که ما میبینیم با مشاهده خود او را ما و شما حادث و لو پیدا میبینیم. بیشتر نبود، حال آمد، حال هست، هستن هم باز زود، عدم و نابودی همین را گفته میشه حادث لو پیدا. و اعیان محل از برای عوارض. تا گل نباشه بوی نیه، عطر نباشه بوی نیه. تا هنگامی که جسم نباشه، انسان نباشه، به اعتبار رنگ او نیه، قامت او نیه. پس اینا همگی عوارض که با خود اجسام و با اجرام نسبت به فلکیات، علویات در آسمان و در جو چیزی که میباشه، اجسام نسبت به خود زمینی ها. وقتی که همین اجسام محلی عوارض میباشه، عوارض رو بالمشاهده حادث و پیدا شد، محل حادث هم میباشه حادث و پیدا. از اجسام و اجرام هم پیدا حادث هم. زیرا اگر جسم قدیم بود، عرض به وجوده که او حادث میشه از صوت، از لون، رنگ، از بوی، از مزه، از این چیزها، اینا باز حادث باشه، لازم میشه که به یک چیز قدیم بیا حادث قائم باشه. این بالکل شده نبود که عارض و حادث باشه با خود و جسم بیا قدیم باشه. این بالکل شده نبود. محل عوارض و محل حادثات و خود و حادث. انسان علم صحب بود، هر صفت دیگه که از حمیدن، صفتهای خوب یا صفتهای غلط و رزیلت در اون موجود نشه، این نمیشه که انسان قدیم باشه و بیا عوارض و صفات و حادث باشه. از محل حوادث هم حادث. لحاظ عالمی که مرکب میباشه از عین و از عرض، او شد حادث. یک دلیل، یعنی ترکیب خودو دلیل از برای حادث. دوم، عالم حادث و نو پیداه. چرا بخاطری که همین عالم ما میبینیم که در حال تغییر میباشه. زمستان میرد، بهار میاد، بهار میرد، تابستان میاد، تابستان میرد، زمستان میاد. یکی گردش میکنه بعد دیگری. وجود یکی عدم ثابته و عدم حالی که معلوم شد وجود بعدی مستقات آمد. همین خود کسی بکنه. دوران طفولیت خلاص میشه، میاد دوران بلوغ، نوجوانی خلاص میشه میره به جوانی خلاص میشه میره به سن کهولت خلاص میشه میره به سن شیخوخت و شیخوخت خلاص میشه میره به شیخوانی. بعد از شیخوانی هم
باز مرد نمیکنه. یعنی حالات ما چهره ما شما طی بکنه. هر 10 سال حضرات علما و خود اطباء هم اونا می‌فرمایند که چهره در هر 10 سال یک نوع تغییر در از میاد. عکس زمان بچگی و نوجوانی سعی کنید و عکس زمان 30-40 سالگی خیلی دیگر تفاوت کنید. پس خود همین عالم مطلقاً اگر اعراض بگیرید، بویها، رنگها، مزهها، صوتها، فلان، اینا همگی سبزی که هسته همین خوشه گندم سبزه بعدا میشه زرد، فلان بعدا یک حال زندگی موجود میشه. پس اینا همگی تغییرات که میادن. در اجسام هم تغییرات موجود میشه. همین تغییر خود تغییر نمیشه، یعنی اون چیزی که نبود حال شد، اون چیزی که حال هست بعدا باز از بین میره. همین باشه عبارت از تغییر. تغییرات هم بی دلالت بر حدوث میکنند. عالم حادثه هم به اعتبار اعراض و هم به اعتبار اجسام. این شما نمیدونم که بگیم اعراض و اعیان، حوادث و اجسام، اینا باشه حادث لیکن عالم باشه قدیم. چی شده نمید؟ چرا؟ با خاطری که همین کل خود اون مرکب از این میشه. کل مرکب از این میشه. در ماهیت عالم یعنی چه؟ حقیقت عالم یعنی چه؟ حقیقت عالم نمیدونه. وقتی که هر دو حادث شد و عالم هم واقعا حادث شد تا اینکه مطابقت کل با اجزا بیاد. پس نمیتونه که عالم قدیم باشه. کل عالم هم نمیتونه قدیم باشه. چرا اگر کل عالم قدیم باشه لازم بشه که فرع باشه بدون اصل، یعنی وجود فرعی لازم بشه بدون وجود اصل. چرا؟ با خاطری که وجود اعراض، یعنی صوتها، لونها، رنگها و مزهها، فلان اینا همگی وجود فرع نباشه، خود به ذات خود موجود نمیتونه باشه، در ذهن و در قالب جسم موجود میشه. همین چیزها رنگ به ذات خود باید قائم به جسم باشه، اینطوریه که به ذات خود موجود باشه. صوت میباید که از یک چیزی، از یک جسم، یا با اساس کوبیدن یک چیز یا با اساس پاره کردن یک چیز، یعنی از خود جسم صوت، از قلب و کوبیدن، از خلق و پاره کردن از این چیزها موجود بشه. پس وجود اعراض او فرع وجود اعیان، بدون العین وجود نمید، یعنی گفته میشه وجود فرعی. خود اعیان هم، خود اجسام هم، خود اجرام سماوی و فلکی هم، این هم که از وجود ظاهریه، وجود فرعیه، یعنی وجود او ذاتی نمیباشه. چرا؟ وجودی که وجود او ذاتی باشه او عدم رو نمیاده. حالا که میبینیم میبارن همین چیز از بین میره، میکنده در داده میشه، درست میشه. از عدم بالا از اون یک چیزی که عدم بر آمد او وجود ذاتی گفته نمیشه، وجود عارفی و فرعی. اگر عالم قدیم باشه با اینکه وجود اجزای عالم فرعیه، قدیم بودن یعنی که احتیاج به صانع نداشتن، پس لازم میشه وجود فرع بدون اصل. ولی یک چیز شما دیدید که اون فرع باشه ولی که عنصر اصلی از موجود نباشه، بدون عنصر اصلی، همین عالم که با شما میبینیم بدون خود اصل موجود باشه، حتما باید به یک اصل منتهی باشه، حتما باید یک اصل داشته باشه. فرق نمیکنه او اصل عناصر ترکیبی او باشه یا اینکه او اصل موجب و پیدا کننده او باشه. تقاضا میکنه که یک اصل داشته باشه، مثل حرارت.
شده نمیتونه. اگر عالم قدیم باشه و تمام اجزای خود لازم باشه وجود فرع بدون اصل. بعضی باز کسانی که منکر خدا میباشند این از این طریق رو نمیتونن پیش کنن یا یک فریبداری دیگه رو کنن. از این طرف رو قدر سبب ظاهری وجود پسر، باز این سبب وجود یکی دیگر. همینطور یعنی نسل از این طرف میگه بیازو یکی به وسیله یکی دیگر پیدا شدن، اما از اون طرف از جایی که نمیبینیم ظاهرا کوشش میکنن که مردم رو به دام بندازن. در جانب ماضی، در جانب گذشته عالم قدیمه، از طرف گذشته قدیمه. من الله اول بگو، اول از براز من باشه، چون به این طرف بوده درگونه برم، اما بزرگ طرف چون ندیدیم پس گمان میتونه کنه که از اون طرف قدیمه پس صانع و خالق موجود میاد و میتونم که مردم رو قدیمه. ولی همین نظریه و همین دلیل و همین گفته غلط باشه که بیا عالم از طرف گذشته قدیم باشه. چرا؟ بخاطر اینکه از طرف گذشته قدیم بودن، اگر یک چیزی از جانب سابق قدیم باشه، از جانب گذشته قدیم باشه، کی نوبت و حال برسه؟ امروز کی موجود باشه؟ وقتی که دیروز درست بشه، هفته بعدی کی موجود بشه؟ وقتی که هفته گذشته درست بشه. سال بعدی سال نو کی بشه؟ وقتی که سال قبلی منقضی بشه، منتهی بشه و پایان برسه. همون نمینه تا انگامی که شیء ثابت پایان پذیر نباشه، شیء لاحق و بعدی موجود نمیشه. قدم بعدی شما کی موجود بشه؟ وقتی که قدم قبلی خلاص بشه. اگر یک پا به زمین بگذاره تا انگامی که این پا را برنداره قدم دیگر، تا انگامی خود برنداره قدم دیگر موجود نمیشه. پس این که ما بگیم که در زمان سابق یعنی از جانب ماضی عالم قدیم، این بیمعنی که حال آینده موجود نمود. حال که همه موجود بگیم حال هست، آینده هم هست و اگر ماضی از بین بره حال موجود میشه، حال از بین بره استقبال و آینده موجود میشه. پس همین حالها و آینده ها این لازم دارد تقاضا میکند که ماضی از بین بره، ماضی فنا پیدا کنه. فنای ماضی یعنی عدم قدمت که قدیم نیه در جانب ماضی. اگر قدیم بود باید که مستمر بود، هیچ آینده و حال وجود نمیشد. از جانب ماضی هم قدیم نیه، کل عالم هم قدیم نمیتونه باشه. دار ثابت بید که کل عالم حادث. پس بیا عالم موجود، ببین همین عالم موجود، عالم حادث و نو پیدا. آیا عقل همین رو می‌پذیره که یک چیزی که حادث باشه، نو پیدا باشه، او موجود نداشته باشه، او خالق نداشته باشه؟ خود چه مصیب کنه؟ نگاه که به نمایشگاه هنرها میره آثار میبینه، یا رسمی یا خطاطی، خطها رو میبینه. ببین موزیم یا نمایشگاه های خطاطی و هنرها خط میبینه و این عقل میگذیرد که خط و پشت سر او خطات نباشه. خط موجود حادثه، خط نبودن بعدا یک استاد خطه که خط نوشته بشه، خط موجوده حادثه. این وجوده نمیتونه که حادث باشه لیکن محدث پیدا کننده از او، رسمی کننده از او و خطات او نباشه. ایشون نمیتونه که غذا بیا خود با خود تهدید کنه، خود با خود کف بیا مرکب باشه، خود با خود موجود باشه، غذا خیشون رو خوشته باشه. صفره که میبینید چیده نباشه این حتما یک دست هست که این صفره را چیده.
پس نمیتونه عقل قبول نمیکنه که یک چیز نو پیدا باشد ولی که پیدا کننده از برای او نباشد. اما بعض نظریه ها و بعض عقل ها خداوند تبارک و تعالی ایتو فاسد کرده و این عقل ایتو فاسد شده که قول میکنه به این که عالم تصادفی پیدا شده. از این اومد نظریات بعض دانشمند میگه اسم دانشمند این دانشی میگه. پس بعضی از نفرها که گفتن کودن کالیوه همینا که هست یک نظر میدن مارکسیست هست و یک نظر میدن مارکس نظر میدن چی میگه؟ میگه عالم تصادفی پیدا شد. یعنی خدای نیه یعنی کمونیست ها عالم تصادفی پیدا شد. خدای وجود نداره این عالم موجود بکنه. خالق عالم نیه خود عالم تصادفی پیدا شد. این هم نظریه همین عقل میگوزید که عالم به این ترکیبات این خود به خود موجود داره. این مثل ایه که بگیم این موتورسیکل اجزاش خود با خود هم چکار شد؟ وصل شد با هم دیگر منطاد شد بسته‌بندی شد موتورسیکل کرد. خب در 24 نفر بود کار میکنه تا این گیر منطاد شد گیر بسته‌بندی میکنه. عالم به این عظمت این کی میتونه که بدون صانع بدون خالق موجود باشه. یا بیشتر داری که گفتیم کی میشه که همین ترکیبات همگی ترکیبات غذایی خود با خود متصادفاً موجود باشه. این عقل میپذیره بالکل نمیشه. خب بیایم نظریه زیرسایی بکنیم. نظریه هم داره دلیل هم داره بر نظریه. دلیل یعنی بالکل شبهه او دلیل میگه ما شبهه میگه او هم من بیت العنکبوت از خانه عنکبوت هم کردن او چیزن او سوستان نظریه شده که تصادفی اول افتال نظریه تصادف بدون معنیه یک موتر خود موتر خودنی تصادف کردن برهم خورد تصادف برای برهم خوردن این معنای لغوی تصادف. اگر مقصود این باشد که از برخورد این ماده با این ماده عالم وجود شد که این ماده و این ماده با هم برخورد کرد عالم وجود شد. خب ما در این ماده از تو میپرسیم این ماده آیا موجد دارد خالق و صانع دارد یا اینکه این ماده خود با خود پیدا شد و یا اینکه این تو ماده باز اون ماده دیگه چیکار کرد پیدا کرد. اگر اینطور بگم که همین تو ماده موجد داره او با خدا قائل نیست. اولا یک چیز بگم که ما میگن همین موجد اصلی همین خالق اصلی صانع اصلی او خدا میباشد. حالا تو با هر اسم دلیل بوده اطلاق کم بسر وجود خدای بسر موجد پیدا کننده همین تو ماده که من خود اینا موجد داره یا نداره پیدا کننده داره یا نداره. اگر بگی کسی هست چیزی هست که این تو ماده را پیدا کرده و میگه اون خدای همین تو چیز پیدا کرده باز از خود و هم بسته شدن این چیز و هم تصادف کردن و به هم خوردن این چیز عالم پیدا شد. اگر بگی که خدا نمی‌آورد بلکه یک چیز دیگه پیدا کرد و یک چیز دیگه پیدا کرد این ماده را یک ماده دیگه پیدا کرد این ماده را یک ماده دیگه اصل این دو ماده
دو ماده دیگه پشت سر از اون دو ماده بپرسه اون دو ماده را که پیدا کنه خود با خود پیدا کنه این را با عقل نمیکنه خود این دو ماده خود با خود پیدا باشه باز موجود از برای دو ماده باشه پس لازمه که حتما همین دو ماده که پشت سر ماده های دیگه نباشه تکون طباقه و یعنی یک جای اومد آیان بپذیرن در برای این دو ماده خالق هست و اگر بگی که نه خالق نمیاد خود با خود پیدا شد این مثل ایه که دو کفه ترازو باشه دو کفه ترازو از دو هم دیگر برابر یک دفعه بدونی که کدام چیز داخلیه که بندازی خود با خود بالا یا اون عقل نمی‌کنه که کفه ترازو یک کفه با اون کفه برابر یکی بدونی که به این طرف چیز بندازی بالا موجود باشه این میشه گفته میشه ترفیع بلامرده بدون از اینکه کدام چیز باشه یک علت خارجی داشته باشه خود با خود موجود شدن این بدون عقل نمی‌کنه گفته مثل کفه ترازو اگر مراد از تصادف مقصودی باشد که بدون علت موجود شد تصادفی یعنی اتفاقی موجود شد بدون علت موجود شد علت پشت سر وجود آدم همه باشد و در این صورت لازم بشه که همین دو چیز همین عالم که عبارت از اعراض و اعیان میباشه او یا قدیم باشه یا اینکه با وجود حدوث و نوپیدا بودن بازم بدون علت باشه اگر عالم با وجودی که مرکب از اعیان و اعراضه تو بگی که یک کدام خالق نداره خود با خود موجود شد اتفاقی موجود شد علت پشت سر اون نباشه و در این صورت و باز این از قدیم بدنیم ما بیشتر دارم کردیم که به مشاهده این ثابته که اعراض حادث اعیانی که محلف برای اعراض نباشه او هم حادث همین اعیان در حالت زیادت و نقصان هم زیادت و نقصان خودش یک تغییری که در اعیان میاد در حالت حرکت و سکون هم به خودش اون تغییراتی که در خود همین اعیان موجود میشه همین حوارث حرکت سکون زیادت نقصان نامگی چیزهایی که همین اجسام میاییش دو بشه که اجسام بیان حادث بشه بیشتر رنگ کردیم از عالمی که مرکب میباشه از اعیان و اعراض او چگونه میتونه که او بیاید قدیم باشه به این مراد با خود موجود باشه قدیم یعنی خود با خود موجود شد و اگر حادث باشه حادث چگونه میتونه خود با خود موجود و بیشتر هم کردیم مثلی که یک دو شی متوازی و مساوی با هم نگه دو کفه و بیاید یکی خود با خود بالا برد خود با خود موجود باشه بدون از این کدام سال حتما باید اکسالان باشه باد مثل یک بالا میکنه پایین یک چیز به این پنه میگذاری و این پنه سنگین بشه پایین بره اون پنه این چیز رو داشته میاد او بالا برد باید یک علت یک سبب و پشت سر موجود باشه پس این که عالم اتفاقی یا عالم تصادفی از برخورد دو جرم با هم دیگر و دو ماده با هم دیگر موجود شدن این را بالکل عقل نمی‌پذیره که با پشت سر او کدام صانع کدام خالق نباشه چی میگه دلیل چیه که خالق نداره عالم مارکسیسم‌ها عالم دیگر خالق نداره چرا؟ ما در این عالم خدا را مشاهده نکردیم در این عالم خدا را مشاهده نکردیم و چون در این عالم خدا مشاهده نمیشه و مشاهده نشده تو گفته ما خدای موجود نماید دوم حس
و وجدان عاجز مانده از درک خدا و اشیا هم، چیزها هم، موجودات هم به وسیله یکی از وجودات درک نشد. وقتی که وجدان هم درک نکنه خدا و حواس هم درک نکنه خدا، پس به گفته اینا معاذالله خدای سوم دلیل اینا میگن که ما حقیقت خدا را درک نکردیم. وقتی که حقیقت خدا را درک نکردیم معاذالله میگه خدای یک کمونیست ها اینا مارکسیست خانگی سه دلیل وظاهر دلیل لازمه، ولی که گفتیم دلیل نیه میشه شما دلیل بود. دلیل اول اینا که میگم ما در عالم خدا را مشاهده نکردیم. این مثلیه که من چی بگم؟ ما بگم که فلان مسئله را من در همین کتاب ندیدم. حالا از ندیدن من همین مسئله در همین کتاب آیا واضح میشه که مطلقاً این مسئله در این جا وجود نداره؟ جوابیه که از نبود یک چیز در یک محل مخصوص نبود اون چیز مطلقاً باشه. عدم یک چیز در محل مخصوص یه دلیل باشه از برای نبود اون چیز در هیچ جا، یعنی مطلق موجود نباشه. این مثلیه که ما اینجا بگیم چون ماهی در صحرا موجود نیه پس ماهی مطلقاً موجود نباشه. خدا معاذالله اینو میگه در عالم مشاهد دیده نشد، مشاهده نشد، پس در میگه معاذالله خدای این بالکل دلیل نباشه غلط. گفتیم از نبود یک چیز در یک مکان و در یک واقعیت مخصوص او میگه که بالکل به چیز بود. حاله خیلی چیزها هست که ما و شما در عالم مشاهد رو نمیبینیم. از اون بپرسیم که آیا جریان الکتریسیته در سیم برق تو دیدی؟ خود این جریان تو دیدی؟ یا با مشاهده نشده جریان الکتریسیته در برق. یعنی قوت عقلانی خود رو تو دیدی؟ یا با مشاهده ای نیست. قوت گویایی، شنوایی، همین قوت ها تو دیدی؟ تو یک قوته یعنی یک جسم باشه قوته در این سماق گوش در پشت پرده حلزونی گوش قوته در پشت عینوی چشم قرآن قوته اما قوت تو دیدی اون قوت پس وقتی که نمیدی پس باید تو بینا نباشی که واقعا بینانیه شنوا نباشی که واقعا شنوانیه گویایی نداشته باشی به خاطری که قوت گویایی تو نمیدی از نبود یک چیز داری بری نبشه عقل باید نداشته باشی به خاطری که قوت عقله خود تو نمیدی خیلی چیز ها روح تو دیدی روح دیدی تو نه پس باید روحی موجود نبود از ندیدن یک چیز در یک عالم یا عالم بگیره ما به عالم مشاهد ندیدیم عالمی که خداوند تبارک و تعالی فرا عالم نباشه او از عالم بالا عالم به تحت کنترل او مخلوق خداوند تبارک و تعالی از ندید خدا در عالم و در عالم مشاهد در عالم محسوسات لازم نیست که خداوند تبارک و تعالی اصلی دلیل اینا بالکل غلط بالکل بیمان هرچه که اینا میگن اطلاع بر وجود یک شی از حس و از وجدان میاد و حس و وجدان نتونسته درک خدا را بکنه عاجز از درک خدا اولا حواس شنوایی، گویایی، میتونیم نامزن اینا همه یه حواس ظاهری که باشه یه عاجزن
از درک خداوند تبارک عاجز میباشد از درک. ولیکن چرا این دلیل بر نمودیه؟ بخاطری که این حواس همون چیزی که در همین عالم در مشاهده و تحت مشاهده ما باشه بیشتر گرفته بود. اون چیزی که به تحت مشاهده ما و شما میباشد، قریب با ما و شما میباشد، ذات او، جسم او، همون چیزه میتونه ببینه، میتونه بشنه، میتونه لمس بکنه، میتونه قرآن. یعنی جسم یا جسمانی را میتونه ببینه، میتونه لمس بکنه، میتونه و خداوند تبارک و تعالی از دایره عالم بیرون میباشه، از دایره حواس بیرون میباشه. یک چیزی که به تحت یک دایره بود و در دایره دیگر او حس نشه و دلیل برنامه دزونیه. ما و شما او چیزی که بینایی باشه، یعنی به تحت حاسه دیدن باشه، او ما نمیتونیم بشنویم. او چیزی که شنوایی باشه، او نمیتونیم ذوق و مزه بکنیم، چون هر حاسه از خود یک احاطه داره که فراتر از اون احاطه و دایره نمیتونه او را حس بکنیم. حالا وقتی که ما یک چیز دیدنی نمیتونیم بشنویم، یک چیز شنیدنی نمیتونیم بوی کنیم، یک چیز بویدنی نمیتونیم مزه کنیم، یک دلیل بر اینیه که او نمیباشه. خداوند تبارک و تعالی هم از دایره حواس بیرون، مثل معقولات، او چیزی که در عقل او نه بویده میشه، نه شنیده میشه، نه لمس میشه، نه فلان. بس باید معقول نباشه، باید یک چیز در عقل موجود نباشه. نه، این چون فراتر از دایره حواس، خداوند تبارک و تعالی فراتر از دایره حواس. اما این که این میگه به وسیله وجدان که حس باطنیه ما با خداوند پیدا بوده. با کدام وجدان؟ کدام وجدان؟ خداوند وجدانیه، یعنی در وجدان خود کنه و قیمه بر وجود خدا. لیکن اگر وجدان او سالم باقی مونده باشه، وجدان او نمرده باشه، بلکه بیشتر بیان کردیم که وجود خداوند تبارک و تعالی را حضرات علما و کسانی که وارسته نباشند میگن فکریه. او احتیاج به دلیل نداره، یعنی آنقدر واضح میباشه، خورشید واضحه، ولی دلیل به خاطر وجود خورشید چیه؟ از در صورتی که وجدان نمرده باشه، او وجدان درک خداوند تبارک و تعالی میکنه. و این که اینا میگن دلیل سوم که ما حقیقت خدا را درک نکردیم و کنه و ماهیت خدا را درک نکردیم. وقتی ماهیت یک چیز درک نشد، معلومه دو چیز میاد. و ما از اونا میپرسیم که آیا ماهی همه وسایل تکنولوژی که پیشرفته در عالم علم و حرفه و فن میباشد حقیقت روح درک شده تا با حقیقت حیات درک شده تا با حقیقت علم بگه درک شده تا با حقیقت خود انسان. یکی اویه میگه حیوان ماده تعریف میکنی پیش خود خود، لیکن واقعا و حقیقتا همین حقیقت انسان میباشه. بغیر از ذات خداوند تبارک و تعالی که حقیقت اشیا را میداند، دیگه هیچ کس این امور دیگه هست که گفتیم روح، عقل، حیات، اینا چیزایی که تا به حال حقیقت و ماهیت علم، چیزایی که تا به حال حقیقت از اون کس درک کردن نتونسته. از عدم درک موضوع حقیقت خدا را از این خلاصه میشه که خدای نباشه، موضوع میباشیم قاصر، در موضوع قصور نباشه، قصور خود میتونیم به دامن خداوند تبارک و تعالی که چون ما درک نکردیم حقیقت خدا را، پس معاذالله خدای میاریم ما نیستیم. بلکه
حاضر اول داره جریان الکتریسیته شما نمیبینید، لیکن متیقن هستیم که جریان الکتریسیته هستنه از کجا پی میبرید؟ از این که اینا گروه روشن میشه سویچ از این میبزنه این میبینیم که اثر سویچ زدن با اون اتصال سیمی و همون بار مثبت و منفی به وجود میاره همون سبب میشه برای که به اون جیمونان روشن ببینیم یا این که اون دستگاهی که مسنجر بود به سیم بزنیم معلوم بشه که جریان الکتریسیته موجود میاد یعنی بر اساس آثار پی میبریم به وجود جریان الکتریسیته بر اساس آثار پی میبریم به این که در این چیز روح موجوده که میبینیم حرکت میکنم فرق قدر ما بین زنده و مرده بر اساس آثار ما شما میبینیم که حیات هست مرده و زنده من دیگر فرق از حیات او سبب میشه برای اینکه علم باشه قدرت باشه سمع باشه بصر باشه اینا همگی کار بکنن اون کسی که حیات در دنیا از هر چیز لازمیه که مشاهد باشه بسیار از چیزها غیر مشاهد علم ما حقیقت رو درک نمیکنیم مشاهد میام ما عقل مشاهد میام ما لیکن معقول چون که به ذهن خود مسپاریم مدل قوت خود مسپاریم پس قوت عامله هست فلان اصلا از این چیز میباشن همین برودن همین رطوبت این دلالت میکنه برای که اکتی هست آواز از پشت دیوار میشنوید این معلومه که به پشت دیوار یک کسی هست که این آواز از اون چنین هست که آواز حدوده کسی که صاحب آواز باشه موجود داره از آثار این عالم همگی آثار وجود خداوند تبارک این همگی اثر مؤثر میکنه حادث محدث میکنه لو پیدا کننده میکنه و میاد در ذات خودیان از اینجا نمیشه که چون من درک نکردم چون من ندیدم چون نمیشه حس و حواس درک نمیشه پس نباشه نه از طریق آثار یک شی ما پی به وجود اون چیز میبریم عالم همگی آثار قدرت خدا آثار وجود خدا این نظریه و همچنین دلایل مانچ به یک حد رفت تا اینکه ما بریم به نظریه طبیعیین و مادیگراهای دیگر که قائل به وجود پشت پرده یک چیز از برای خلقت عالم هست لیکن خدا را خالق عالم نمیدانه ذات واجب الوجود را خالق عالم نمیدانه دیگه چی داره بدانه آیا اون چیز بتونه خالق عالم باشه در درس هفته بعدی انشاءالله باز بینه کردیم صلی الله تعالی على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز مسئولین برگزاری همین جلسه یک درخواست دارم همین هنگامی که درس شروع از این منطقه دوستایی که کامل فیلم برداری میکنه گشت و گذار کم باشه و خصوصا در وقتی که سوالات پاسخ داده میشه دوستانی که کار دارن و زودتر میرن میتونن به گوشان نزدیکای دروازه بشینن بخاطر که جلسه اخلال میشه تمرکز به هم نخوره اگر تا آخر قبول کنیم و حضور داشته باشیم خیلی خوب میشه بخاطر نظم جلسه سوالاتی از هفته گذشته و سوالاتی که امروز کسان سوال چیزی داره میرسن دست این نصر انشاءالله سوالات پاسخ میدیم و جلسه پایان میاد. سوالی شده که شما در درس‌های سابقه گفتید که تارک اعمال صالحه کافر نمیشه از چرا حضرت ابوبکر صدیق با تارکین زکات جنگید اونی شایی کنید در او واقع بعض منکر زکات شدن که زکات منسوخ این حکم الهی ساقط از جمله یک کافر میشه کسی که بگه نماز ساقط زکات ساقط از بین رفت منسوخ شد با وفات پیغمبر خدا علیه السلام این کافر مرتد یکی هست که مانع زکات زکات که لازمه که به امیر مسلمین تقدیم بکنه میگه بکنه نبود این شد دعوت لازم نیست که هر جهاد و مبارزه او در مقابل کافر باشه
دولت عقد اسلامی هنگامی که در برابر او بغاوت صورت بگیرد، گفته او به شرعی نباشد پذیرفته نشد، میتونه که در برابر او بشه، میتونه پوره مقبول بکنه. اسباب مانعین زکات مانعین زکات کافر نبودن، لیکن چون که در برابر خلیفه اسلام قدر خود را علم کردن، این خاطر باقی نمیده. حکم کسی که بودن مسلمانی بریش نمی باشد چیست؟ اسلام قیمانت چیزی که بیشتر بکنیم تصدیق بالقلب و قلب خود کو باور و یقین داشتن و گرمیدن و امور دینی توی مهاد نبوت لوازم دیگه است و یک دفعه در طول عمر اقرار مسلمان کردن که لا اله الا الله محمد رسول الله. لیکن بعضی از اعمال او میباشن مزین ایمان با اسلام بریش نیست، لیکن ریش گذاشتن این میباشد یکی از جمله امور دینی و تحت حقایق نمیاد، لیکن از جمله امور دینی میباشد. اگر منکر باشد از خود سنت بودن ریش میباش حکم زجدار بالکلی عوض چیز معاذالله، بالکل چهره آدم تکن میکن معاذالله و او را زشت میکنه معاذالله. اگر این چیز باشد او باید برمیگرده به عقیده. این شخص عقیده سالم نیست، در این صورت کافر میشود. کسی که کافر شود و بعد از کفر ایمان میآورد و در حال کفر میکند این جنت میرود. همین که ایمان من قال لا اله الا الله دخل الجنه، پیغمبر خدا علیه الصلاه و السلام. کسی که مرتد شده خانم رو با گفت حکم ارتداد که با مجرد ارتداد فسخ نکام شد، نکاح بین نکن. بعدا که او به شرط بیکن مشرط نشه او دل خانم ثابته دیگه دل خانم که قانونی نه ازدواج نکنه یا این اگر راضی بود به ازدواج در اون صورت این مهر جدید و نکاح جدید میبایست باشه. ایده این ضرورت نداره. بعض میگن که تو را همینطور میزم و خدا میاد تو را خلاص کن. اینطور میاد که تو کنیم فهم خواست یک نفر ممکن است خدا یا خدا خود کو ربوبیت تو خلاص کن. او به عقیده نفر بستگیده. همینطور اون اصحاب که مجاهدین هم میزدن تو زرد و شب میکردن تو دگاه و دگر چی میگفت؟ خدا خود کو ربوبیت تو خلاص کن. یا چی میگفت؟ او با عقیده بستگیده. این که تو همینطور میزن که خدا بیاد تو خلاص کنه، یعنی ادامه میدن تو زرد تو، ادامه میدن شکنجه تو. یعنی اگر از روی تو تا سرچشمه نگیرده باشد کافر نمیشه، لیکن اینطور گفته‌های کس و معصیت‌کار میشه میخواد. حکم خود ارضایی چیست؟ حرام، ممنوع. من حلف بغیر الله فقط کفر و فقط اشرک. و چقدر این صفت در جامعه رایج به حکم چیست؟ بکنید اشرکه بود معنی که بعض جوانها میگیرن یعنی کافر شد مرتد شد از این بیرون شد، این نیست. فقط اشرکه بالله یعنی گناه مرتکب ببینید مگر در صورتی که به او اندازه برسه که این را خدا بدا غیر خدا را خدا بدا روح مثلا و همه گناهکار میشن. عقیده نکاح با خواهر چهارم یا هشتم جواز دارد، یعنی چه مفصل بیان کنیم از جمله عقاید کدام دو یا کنیم. کسی که با محارم موافق در دین اسلام با محارم ازدواج کردن نیست. حرمت علیکم امهاتکم و بناتکم و اخواتکم در قرآن از روشن میاد حرام. و کسی که معتقد و حلال بودن او باشه کافر. و این حکم نفس ازدواج با خواهر این در مجوسی های کسرا و خسر و تنبیل و این کمی اشخاص، یعنی این فارسی ها در ایران سابقه مجوسی ها بودن، اونا قائل بودن بین با خواهر خود نگاه کردن
میتونه صورت بگیره. اما در زمان حضرت آدم علیه نبی و علیه السلام دختر این شکم با پسر شکم دیگر اون باید نسل وجود بیاد. اینطور نه که دختر همون شکم با پسر همون شکم، نه، دختر این شکم با پسر شکم دیگر و پسر این شکم با دختر شکم دیگر. او بوده سابقا شریعت حضرت آدم علیه نبی و علیه السلام. اما در این زمان مجوسی ها همین کسانی هستند که میگن بعد از موت کرامات اولیا باقی نمیماند. بالکل غلط. در بخاری شریف روایات و احادیث موجود داریم که بعد از موت صحابی همون صحابی کرامات داشته. در مورد حضرت خبیب رضی الله عنه، در مورد عامر بن فهیره رضی الله عنه یعنی نوشته که بعد از وفات هم کرامات اولیاء الله احادیث ثابت. کسی که معتقد است که اسلام راه حلی برای زندگی پیچیده امروزی نمیباشد، این از سکولارها میگن. اینا میگن که دین یعنی بازی که نقای فرد مسلمان لخت و برهنه، لخت و برهنه معنوی. یعنی چه؟ بگه دین در معیشت و معیشت باید نداره. از دین از معیشت باید جدا باشه. یعنی از زندگی شخصی اقتدار. دین از معاشرت جدا. همین جامعه هر نوع معاشرت از طریق لباس، از طریق قمار، از طریق حرام، قصد و چور و چپاول، هر طریقی که شما به دست میارید پول و پیسه و جاه و جلال، او اسلام کار ندارد. شما میتونید به گفته بازار آزاد بگید. همه بازار آزاد. و دین از خود سیاست هم بیاد. از سیاست، معاشرت، معیشت، از دین جدا، دین از ایمان جدا. یعنی چنین برهنه کردن زندگی شخصی، زندگی اجتماعی و زندگی سیاسی یک نظر از دین. کسی که همینطور معتقد باشد که دین یعنی بالکل هیچ، این کفر، این ارتداد، این زندگی. قرآن و ایمان این یک مانده بوده و بعدا به اساس انفجارات وجود آمده. این نظریات میکنیم نظریه های علمی همیش در حال تغییر بوده. یعنی تو باور کلی ما کردن نمیده، تو یک چیز میگه دیگه همینه شد. تو باز نوشتم میگه نظر گالیلئی بوده، نظر فلانی بوده، نظریات فرق میکنه. بعد باشد هم با مشکل نداره. چی مشکل داره؟ یعنی اسلام با این موافقت داره. کسی میگه که یک شخص مثلا 30 سال گناه کرده، چرا این کافر 30 سال گناه کرده، 40 سال، 60 سال، 100 سال گناه کرده مرده، و باید 100 سال عذاب ببینه. چرا بیشتر؟ از این است که مدار ثواب و عقاب بر نیت‌ها می‌باشد. ابوجهل چی میگه اینطوری که کشته میشه؟ میگه با محمد این پیغام برسان که هنوز دشمنی رو با تو بیشتر شد. اگر هزارها سال همین کافر زندگی بکنه بازم کس برطرف ارسال و دور همون نیت کرد. چرا مرحوم سیوطی رحمه الله میگوید دخول جنت و دوزخ، دوام در جنت و دوام در دوزخ، در دوزخ نسبت به کافر، در جنت نسبت به مسلمان. او به اعتبار نیت. یعنی مسلمان میگه تا دمی که زنده باشه هر اندازه که با ما خداوند آمده طهور و هزارها سال آمده بازم بر ایمان برابر است. اصیل به اعتبار نیت. فکر کنیم بغاوت در برابر خود حکومت عدل اسلامی گویا اوقات حبس ابد داره هم نداره. ما این یک جور بگه بینه برده یا بودیم قانونی هم 2 سال 3 سال نصف رو درست که در مقابل حکومت عدل اسلامی اسقاط شد. امیرالمومنین فیصله میکنه یکی باید تا به زنده یکی باشه، این باید محفوظ باشه. وقتی که در برابر حکومت اسلامی حکم نمیاد، در برابر قانون خدا و دین خدا و حکومت خدا کسی بغاوت بکنه، این چی داره؟ و
لا يسأل عما يفعل. آیا ایمان کم و زیاد میشود یا فکر بیشتر ما بیان کرده بودیم که همین عمل سبب عبارت کمال ایمان کامل زیاد نقصان می‌پذیرد، زیاد نقصان. ایمان کامل یعنی اعمال هم در اون دقیق. یکی حقیقت ایمان، مرز ایمان، تصدیق او زیاد نقصان تولید نمی‌کند. اون حضرت عیسی میگویند که حضرت عیسی پیامبر خدا بهتر است. ما میگوییم چرا؟ ما میگوییم که دلیل بر این است که حضرت عیسی با آسمان رفت و حضرت محمد در زمین غیرت کرده است. و حضرت عیسی هم دست به زمین غیرت می‌کند. اولا خود یعنی یهودی و نصرانی‌ها میگن حضرت عیسی غیرت کرد، زمین غیرت کرد. من میگم مدار کشیده شد. نصرانی‌ها میگن رسولش مقام بود، دفن کردن حضرت عیسی. بعدا باز قبل تغییر و قرآن شد و رفت باز که شما اگر در زندگی مستقام باشد هم دیسه بیاد عقیده از ما رفت باشد و به این چی یعنی با گفته اولا گفته از اونا حضرت عیسی با گفته از اونا غیرت کرد و اون کن غیب شد به گفته از اونا داده لیکن حضرت عیسی هم بازمان زنده ده بعدا تشریف بیاره در عقیده مسلمان ها تشریف بیاره به زمین با دجال جهاد و مبالغه میکنند، ازدواج میکنند و دو پسر خداوند تبارک و تعالی به ایشان ارزانی میکنند، بعدا وفات میکنند، زمین وفات میکنند. در کنار روضه مطهر پیامبر خدا علیه السلام به اون جهان هم جای قبر مبارک عیسی ابن الله هست کرده. انجام به زمین وفات. منطقه صلات متقبل به این باشد که بیننا و بین شرک در صلات یه حدیث هست و اصلینا که ترک صلات یعنی عمل کفری، عمل شرکیه بیرم یعنی مشرک دائما نماز نمیکنه. پس این که نشد خود را با ترک نماز شبیه بکنه با مشرک کرد. اینطور که کافر واقعی بشه. گاهی اوقات حوادث به خاطر تدریس هست، به خاطر تشبیه هست. یعنی فعل تو مشکل با کفار. چرا اکثر مسلمان ها فقیر هستند و کفار غنی هستند؟ این چرا؟ یعنی بلا که چرا بود دیگر فرق میکنه. یعنی کامل طایفه بالکل مادیگلا بالکل مادی برست، ماده برست. اون عبادت میکنن داد به من زندگی نداره. شب تا صبح تا شام این همگی کار میکنه. من طلبه باید لیکن مسلمان طایفه ها طلبه باید چی نه حرام، ربا، رقصی از هر طریقی که میتونه او بلسترلی که مسلمان کوشش میکنه که کسب کنی از باید حرام باشه با فیدنه که کسب و کار و مانع عبادات دور باشه و الحمدلله در مسلمان ها هم اشخاص هستن خیلی سمادرمی آسیا هر چه که از عرب طایفه ها پول امینه که امریکا و دیگر میشود. صلی الله تعالی على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.